با مذاکره تحریم ها برداشته نمی شود. کما اینکه آقای روحانی، همین آقای ظریف رفتن مذاکره کردن، به یه برجامی هم رسیدن، هیچ گشایشی برای ما ایجاد نشد. حالا من به شما عرض میکنم وقتی اینا گفتن ما میخوایم تحریم‌های بانکی رو برداریم، اومدن گفتن خیلی خوب ما برمی‌داریم، اما اول به ما بگید تو این مدت شما چگونه معاملات بانکیتون انجام میدادید. توسط صرافی‌ها بود دیگه. اینا شروع کردن لیست صرافی‌هایی که با ایران معامله داشتن، با صرافی ایران، اینا رو دادن به اونا تمام این صرافی‌ها رو تعطیل کردن و مجازاتشون کردن و اموالشون رو مصادره کردن. یا مثلا اومدن گفتن آقا ما می‌خوایم به شما هواپیما بدیم، وسایل چیزش هم بفروشیم طبق برجام، وسایل یدکی شد. فقط شما بگید در این مدت که تحریم بودید این هواپیماتون میپرید، وسایل یدکیشو از کجا می‌خریدید؟ اینا خوشخیالانه لیست رو دادن به اونا که ما از اینجا می‌خریدیم که حالا اینا خودشون مستقیم بفروشن با هزینه کمتر. اونا هم برداشتن تمام این راه‌ها رو بستن. اومدن گفتن خیلی خوب شما ما می‌خوایم عضو نرمال MPT باشید و غیره اینا، اما لیست دانشمندان هسته‌ایتون رو به ما بدید. یکی از اساتید هسته‌ای مطرح کشور به من گفت به ما نامه نوشت وزارت خارجه که لیست اساتید این رشته رو به ما بدید. بعد این لیست رو تقدیم کردن به آمریکا، ترورا شروع شد. پس شما اون توییت آقای سعید جلیلی رو قبول دارید؟ که چی؟ که گفتن در واقع اون پروسه‌ای که در برجام طی شد و اقداماتی که انجام شد در زمان دولت وقت زمینه برای این ترورها رو فراهم کرد. بله اگر اون می‌خواست، اگر دولت دستش بازتر از اینا می بود، خیلی افراد بیشتری هم ترور می‌شد. ببینید ما اگر کسی رو می‌فرستیم مذاکره کنه با دشمن، باید یک مرعوب دشمن نباشه، مجذوب دشمن نباشه. مثلا اینا اومدن گفتن امضای کری ضمانت است، چون حضرت آقا فرموده بودن که باید ضمانت بگیرید. بودن امضای کری ضمانت است. وزیر خارجه کجای امضای کری ضمانت است؟ کو ضمانتش؟ اگر رئیس جمهورش هم امضا میکرد، اگر کنگره‌اش هم تصویب میکرد، اینم باز ضمانت نبود. تو امروز امضا میکنه فردا پس میگیره. لازم نیست یه رئیس جمهور دیگه بیاد امضا رو پس بگیره. خود اوباما میتونست پس بگیره. کنگره میتونه رأی بده برگردونه. خب پس نظرتون راجع به آقای دکتر شما هم حوزه اقتصادش شناخت دارید؟ ضمانت یعنی یه قدم ما یه قدم اونا. اینا اومدن گفتن ما تمام تعهدات خودمون رو یه جانبه عمل کردیم برای اثبات حسن نیت. آخر سرم برگشتن گفتن آقا تحریما که لغو نشد. آقای ظریف که برگشت گفت ما از اول دنبال رفع تحریما نبودیم. تو اصلا برای رفع تحریم رفته بودی. بعد آقای روحانی گفت ما کاپ اخلاق رو برنده شدیم. کاپ حماقت رو ما برنده شدیم. شما رفتی تمام تعهداتون رو یه جانبه عمل کردی بدون اینکه هیچی در مقابلش بگیری. وقتی تو عمل کردی او برای چی باید عمل کنه به تعهداتی که داده بود؟ لذا ما از برجام، حالا تو MPT هم اینطوریه. MPT که ما پذیرفتیم قرار بود در مقابل پذیرش NPT و دادن امکان به بازرسی‌های اونا به ما تسهیلات بدن، کمک کنن که ما انرژی هسته‌ای داشته باشیم، مواهب صلح‌آمیز هسته‌ای داشته باشیم. اما ما فقط بازرسی‌هاش نصیب ما شد. گفتن 95% بازرسی‌هایی که تو کل دنیا شده از ایران شده. خب هیچ کمکی هم به ما نکردن. FATF هم همینه.